من اینجام با یه سربند دیگه که جزئیاتشو ببینین اصلا. برای بافت این کلاه احتیاج داریم به تقریباً 300 گرم مهره پلاستیکی سایز 8، تقریباً 30-40 متر نخ ماهیگیری شماره 3 و همچنین بچه احتیاج داریم به نخ پلی استر واسه آویزها، نخچین و بریم که شروع کنیم. برای شروع تقریباً 2 متر نخ ماهیتون رو جدا کنیم. 6 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها اینجا 2 تا دونه مهره آخری رو بیارین سر نختون توی دستتون نگه دارین. به این صورت حالا سر دیگه نخ رو بیارین و به صورت مخالف وارد هر دوتای این مهره کنین به این شکل. نخ جدید تا ستاخونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه بافت 4 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو بندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ. به این شکل 2 تا دونه مهره آخر رو بیارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و توی همین سر نخ نگهش دارین و بعد با سر دیگه نخ ببافین. به صورت مخالف وارد هر دوی مهره کنین، همسر کنین و بکشین. به این شکل دومین خونمون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم دقیقاً با روتین همین خونه. یعنی چی؟ یعنی 4 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با دوتای باقی مونده ببافین. به این شکل سومین خونه 6 تاییمون هم تشکیل شد. بچه این پیچ و تابش رو نگران نباشین، بافت رو که تکمیل کنین اوکی میشه. ولی همین شکل محکم بکشین حین بافت. حالا بچه همین روتین این 2 تا خونه آخر رو هی تکرار کنین و ببافین. من چند ثانیه دیگه بهتون میگم که چیکار کنین. هر جا که نختون کوتاه شد با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ جدید اضافه کنین. اینجا بچه نخمون باریکه، قبل از اینکه نختون رو رد کنین و همه اینا نخ رو دو سرش رو گره بزنین، یه 4 تا دونه. حالا گره هم احتمالاً یه 2-3 دقیقه دیگه آموزش میدم، بزنین جلو اگه بلد نیستین و این ویدیو فلسفه رو نگاه کنین و بافتتون رو ادامه بدین. همونجوری که میبینین من بافتم رو ادامه دادم. نگاه کنین من انقدر بافتم، همونجوری که میبینین به این شکل. تعدادش بچه‌ها باید این بافت رو بذارین دور سرتون. ابروتون کجاست؟ اونجای سر. بعد اینو دور اون قسمت از سرتون رو بگیرین، ببینین چقدر بعد این بافت رو ادامه بدین. واسه من این مقدار بود که فکر میکنم نمیدونم واقعا نشمردم، فکر کنم این 60-70 تا خونه ای باشه. و خب حالا اینجا میرسیم به بافت خونه آخر. وقتی که واسهتون اندازش اوکی بود نگاه کنین الان نخ من کوتاه نیست، الان تقریبا من یک 15-20 سانتی دارم از هر سر نخم و میتونم باشه ادامه بدم. اگه شما مالتون کوتاه شده بود نختون، 2 سر نخ رو گره بزنین و بعد دوباره نختون رو وارد این 2 تا مهره کنین نخ جدیدتون رو. و حالا اینجا چیکار کنین؟ اینجا بچه‌ها 2 تا دونه مهره بردارین، یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ به این شکل بچه‌ها. و حالا اون تیکه بافتتون سرش رو بیارین، این 2 تا مهره رو میبینین اینجا، نگاه کنین این سر نختون رو از این 2 تا رد کنین، از این سمت به این شکل بکشین و حالا اون یه سر نخ رو هم از همین 2 تا مهره فقط از سمت مخالف وارد کنین و بکشین. میبینین به این شکل این قسمت یه حالت بسته و لوپتور گرفت. حالا بچه اینجا دیگه کار ما تموم شده. اینجا من میخوام 2 سر نخم رو به هم برسونم و گرهش بزنم. نگاه کنین برفرض این نخ سمت راست رو من میخوام حرکت بدم، این نخ سمت راست رو میخوام برسونم روبروی اون سر نخم و با هم دیگه گرهشون بزنم. نگاه کنین این راستیه رو
از این مهره این و در انتها این مهره رد میکنم. به این شکل همجور که میبینین الان این دو سر نخ روبروی هم قرار گرفتن و اینجا یه 4 تا دونه گره محکم این دو سر نخ رو میزنم. به این شکل بچه‌ها من 4 تا دونه گره اینجا زدم و الان این سر نخ رو یک از سرای نخ رو فرق نداره، مثلا این سر نخ رو وارد همین دو تا دونه گره، دو تا دونه مهره کنین که این گره وارد مهره بشه، توی بافتتون پیدا نباشه. و حالا اینجا بچه‌ها میتونین دو سر نخ رو بین کل بافتتون باقی مونده نخ رو رد کنین تا یکم این کار صاف و سوفتر و محکم‌تر شه و بعد اضافیش رو بچینین. خب حالا اینجا من یکم کارم رو رد کردم نخم رو، حالا دو تا سر رو قیچی میکنم. به این شکل بچه‌ها این قسمت از بافت من به این صورت تکمیل شد. واسه مرحله بعد بافتمون الان ببینیم ما این یه دور بافت خونه‌های شیشتایی که میاد دور سرمون. خب حالا میخوایم یه ردیف دیگه روی همین ببافیم و روتین این ردیف رو قشنگ دقت کنیم که اگه خواستین ردیف‌های بیشتری ببافیم. واسه شروعش دوباره تقریبا 2 متر نخ بیارین و بچه‌ها یکی از این مهرهای لب رو انتخاب کنین، نختون رو واردش کنین به این شکل. به این صورت 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل بچه‌ها 2 تا دونه مهره آخری رو بیارین سر نختون. به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. محکم بکشین. به این شکل بچه‌ها اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. واسه که بافت ردیف خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که بچه‌ها این نخ پایین به سمت بافتمونه، این نخ بالا به سمت بیرون بافت. نخ پایین رو از یه دونه مهره کناریش رد کنین. به این شکل 3 تا دونه مهره بردارین اینجا و بندازین داخل این نخ بالا. به این شکل 2 تا دونه آخریش رو دوباره بیارین سر نختون و با سر دیگه نخ ببافین. محکم بکشین. به این شکل بچه‌ها دومین خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد به این صورت. خونه‌های بعد رو با همین روتین، یعنی چی؟ یعنی نخ پایین رو از یه دونه مهره کناریش رد می‌کنین. 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. یکیش رو که بندازین داخل همین نخ بالاتون. خب اون 2 تا بعدی رو بندازین داخل نختون ولی نذارین بره پایین، همین سر نخ نگرش دارین به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین. محکم بکشین. به این شکل سومین خونمون هم تشکیل شد به این صورت. همین روتین رو بچه‌ها ادامه بدین تا این ردیفتون تکمیل شه. من آخرین خونه از این ردیف میام با هم دیگه تکمیلش کنیم. خیلی خوب بچه‌ها ببینین من اینجا رسیدم به آخرین خونه از ردیف دومم. نگاه کنین الان یه همچین حالتی دارم.
اینجا بچه واسه بافت خونه آخر اینجا باید بیاین نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناری از این دوتا مهره از این خونه اول رد کنیم. و اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو ببافین. محکم بکش. به این شکل اینم از خونه آخر از ردیف دومم. اینجا بچه دوباره من نخم کوتاه شده، نخم رو دو سرش رو بعد اینجا گره بزنم، یه گوشه و نخ رو رد کنم. واسه ادامه بافت بچه ها تقریبا دوباره 2 متر نخ بیارین و وارد یک از این مهره های لب بافتتون کنین. به این شکل. حالا اینجا احتیاج داریم به این تعداد مهره، 9 مهره و 2 مهره. 9 مهره رو بندازین داخل یه سرنختون، 2 تا دونه مهره دیگر رو بندازین داخل اون یکی از سرنختون. این از اون 9 تا، اینم بچه‌ها از اون 2 تا. حالا این قسمت دوتایی رو ول کنین، این 9 تا دونه مهرهتون رو آخرین مهره رو بیارین سرنختون و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل بچه ها. اینم از اولین قسمت از بافتتون. حالا اینجا بچه ها یه سرنخ داریم به سمت بافت، نخ پایین، یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. داخل این نخ پایینی 2 تا دونه مهره بندازیم. به این شکل. و حالا بچه ها اینجا ببینین از کدوم خونه، از کدوم مهره شما شروع کردین. من از این خونه، از این مهره که متعلق به این خونه بود شروع کردم. حالا این خونه نه، خونه بعدی نه، خونه بعدی هم نه، این خونه سومه. یعنی 2 تا خونه رو اینجا جا بندازین خالی و این خونه سوم این مهرش. این نخ پایینتون رو که الان داخلش 2 تا دونه مهره هم هست وارد این خونه سوم کنیم. به این شکل محکم بکشیم. به این صورت اینجا یه خونه 6 تا مهره، یه خونه 6 تایی تشکیل شد. راستی اون خونه اولی هم حاوی 12 تا دونه مهره بود، یه خونه 12 تایی بود. اینجا بچه وارد یک روتین میشیم، چند بار میخوام تکرارشون کنم. به این مرحله که میرسین این خونه 6 تاییتون تشکیل میشه. اینجا یه نخ بالا دارین، یه نخ پایین. داخل نخ پایین 2 تا دونه مهره بندازین. میبینین؟ و داخل این نخ بالا 6 تا دونه مهره بندازین. به این شکل. حالا اینجا از این 6 تا مهره آخر رو بیارین سر نختون و با سر دیگه نخ ببافین. همسر و محکم میکشیم. به این شکل دومین خونمون، یعنی سومین خونمون و دومین خونه 12 تاییمون تشکیل شد. حالا وقتی که خونه 12 تاییتون تشکیل میشه باید چی کار کنین؟ داخل این نخ پایینتون این نخ 2 تا دونه مهره بندازین و 2 تا دونه مهرم رو انداختم و الان ببینین از این خونه های این چی بهش میگن لبه کلاهتون، سربندتون، الان داخل کدوم مهره هستین؟ این مهره از این خونه، این مرحله از بافت 2 تا خونه جا بذارین، برین نختون رو، همین نخی که داخلش 2 تا مهره هست، داخل این خونه سوم. و محکم بکشین. به این شکل 4مین خونتون
یا دومین خونه شیشتاییتون به این شکل تشکیل شد. بچه همین روتین رو که بهتون گفتم رو هی تکرار کنین، بافت رو ادامه بدین. هر جا نختون کوتاه شد از فلسفه اضافه کردن نخ کمک بگیرین و بافت رو ادامه بدین. من روند رو بافت رو ادامه میدم تا این ردیف تکمیل شه، میام خونه آخر و اتمام این ردیف رو با هم ببافیم. خیلی خوب بچه، همینجور که میبینین من این دور تا دور رو این بافت رو انجام دادم و حالا میخوایم با هم دیگه ادامه بدیم. بچه ها تو این مرحله اون قسمت از بافت هستم که 2 تا دونه مهره بر بندازم داخل نخ پایینم و از سومین خونه رد کنم. ببینین این رو انجام بدیم. گفتم این تیکه آخر بیام انجام بدم پیشتون. این رو نه، این رو نه، این سومی رد کنین. به این صورت این خونه 6 تا اینجا به وجود اومد. حالا اینجا چیکار باید بکنیم؟ اینجا من رسیدم به آخرین خونه‌ای که قراره ببافم، آخرین قسمتی به قولی. و اینجا الان اگه ببینید این خونه های لبه کار مهره ها همه پرن، ازشون نخ رد کردیم و الان تنها این یه دونه خونه واسه من مونده. این یه دونه خونه که همینجا که داریم میبینین نخی داخلش نرفته و اینجا خالیه. و اینجا مرحله بافت خونه 12 تاییه. 2 تا مهرمون رو میندازیم داخل نخ پایین. اینجا میخوایم حین بافت این خونه 12 تایی این رو وصل کنیم به این خونه 12 تایی کناریش که این انسجام بافت اتفاق بیفته. واسه همین یه دونش رو، یه دونه از این مهره ها رو از این مهره 12 تایی میخوام قرض بگیرم. پس اینجا 5 تا دونه مهره اینجا میندازم داخل نخ بالا. این شکل 5 تا داخل نخ بالا، 2 تا داخل نخ پایین. و حالا بذارید من این بافت رو صاف کنم. حالا اینجا بچه ها باید هر 2 تا سر نخ رو از یک مهره رد کنیم. این خونه 12 تایی کناری رو میبینین. خب این وصل به کدوم مهره از این لبه کلاهمون؟ اینجا. خب ببینید این مهره نه، خب این مهره این خونه های لب نه، مهره سوم بعدیش نکنین. این سومی، اینو در نظر نگیرین، 3 تا دیگه بشمارین. هر 2 سر نخ رو از این مهره رد کنیم. بذارین یکی هم علامت بزنم. بکنین اول این نخ بالا رو از این مهره رد میکنیم. میکشیم و بعد نخ پایین رو که 2 تا دونه مهره هست رو دوباره از همین مهره رد میکنیم و میکشیم. ببینید بچه ها به این شکل این خونه 12 تایی آخرمون تشکیل شد. حین بافت این خونه 12 تایی اینجا یه همچین خونه 5 تایی اینجا ایجاد شده. بچه این تعدادش کم شد، یعنی از 6 تایی به 5 تایی رسید به خاطر ربطی به تعداد خونه های 6 تاییتون داره. خب چون 2 تا هی فاصله مینداختیم میرفتیم داخل سومی، واسه من کامل در نمیاد. ممکنه شما الان اینجا بافتتون تکمیل بشه، مثلا اینجا 6 تایی باشه، ولی خب واسه من این شکلیه. و خب حالا اینجا بافت ببینید فقط اینجا این همونجوری که میبینین با اتصال نخ به هم دیگه وصل نیستن. شما الان همین سر نخ پایین رو یه دور دور بزنین. از همینجا الان داخل این مهره هستین، این مهرهای این خونه 5 تایی دور بزنین، دوباره وارد همین مهره شروعتون بشین. خب رسیدیم داخل این مهر. بچه حالا اینجا بعد 2 سر نخ رو به هم برسونین، گره بزنین. من بذارین همین رو رد کنیم. همین سر نخ رو از این مهره ها رد میکنم تا برسم به این مهره و بیاد دقیقا رو بره اون یکی سر نخم. خیلی خوب بچه ها الان 2 سر نخم رسیدن رو به روی هم دیگه. اینجا یه 4 تا دونه گره محکم میزنم، نخم رو رد میکنم و بعد میریم سراغ ادامه بافت.
به این شکل بچه ها اینم از ردیف اول این قسمت. خب بچه ها برای ادامه بافت تقریبا دوباره 2 متر نخ بیاریم و از این جای بافت به بعد بچه ها واسه ادامه و همین شکلی ردیف روی ردیف بافتن وارد یک روتین میشیم. به این شکل که بچه ها الان این خونه های 12 تایی رو در نظر بگیرین. خب این قسمت هلال تورش که شامل 5 تا دونه مهره هست. ببینیم بذارین اینا رو علامت بزنم. این 5 تا دونه مهره رو میگم. خب همینجوری هر این خونه های 12 تایی یه هلال 5 تا مهره این بالا داره. خب ما با این هلال های این خونه های 12 تایی کار داریم. با کجاش؟ الان واسه شروع باید مهره وسط این 5 تا مهره رو پیدا کنین که این هست. نختون رو واردش کنین. به این شکل و حالا واسه شروع ردیف 2 تا دونه مهره و 9 تا دونه مهره برمی‌داریم. 2 تایه رو میندازین داخل این سر نخ که به سمت بافت نخ پایین و این 9 تایه رو میندازین داخل نخ بالا. ببینید بچه‌ها 9 تا نخ بالا، 2 تا نخ پایین. حالا از این 9 تا مهره یه دونش رو بیارین سر نختون و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده. تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این صورت این شکلی اولین خونه 12 تایی ردیف دوممون تشکیل شد. برای ادامه بچه ها اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ پایینتون به این شکل. و حالا بچه ها میریم سراغ هلال بعدی. دوباره اینجا مهره وسط رو از این 5 تا مهره پیدا میکنین. این مهره نختون رو واردش میکنین. این شکل بچه ها اینجا اولین خونه 8 تاییمون تشکیل شد. الان بچه ها ببینید دقیقا روتینش مثل پایینی است. فقط تعداد مهره و بعضی جاها مثلا تعداد این خونه ها فرق داره مهره هاش. الان دوباره اینجا 6 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالا و 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ پایین. این 6 تا مهره واسه یه نخ بالا شیشمی رو بگیرین توی دستتون و با سر دیگه نخ ببافین و بکشین. به این شکل دومین خونه 12 تاییمون هم تشکیل شد. حالا همین روتین رو تکرار کنین. نخ پایین رو الان باید اینجا چیکار کنین؟ 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخلش و برین سراغ هلال بعد مهره وسطش و همین روتین رو هی تکرار کنین تا این ردیف تکمیل بشه. خیلی خوب بچه‌ها من ردیف دوم رو همینجور که میبینین بافتم و الان رسیدم به خونه آخرش. اینجا تو این مرحله من باید نگاه کنین تو این نقطه هستیم. اینجاییم که باید 6 تا مهره بالا و 2 تا دونه مهره پایین بندازیم و ببافیم. خب ولی اینجا تو این قسمت وقتی که رسیدیم به خونه آخرتون خب توی همچین موقعیتی هستین. اینجا 6 تا دونه مهره بالا رو بندازین به این شکل. داخل نخ پایین بچه ها یه دونه مهره بندازین به این شکل. حالا بچه این نخی که الان یه دونه مهره داخلش هست رو این خونه 12 تایی کنارش رو در نظر بگیرین بچه ها. اینجا بذارین چجوری بتونشون بدم این رو. این مهره مشترک با خونه 12 تایی کنارش رو در نظر بگیرین. از اینو نه شروع کنیم به شمردن. 1 2 3 4 5 و 6 وارد این مهره بشین به این شکل بکشین و حالا اون یه سر نخ رو هم دوباره از همین مهره‌ای که الان داخلش هستیم فقط به صورت مخالف رد کنین و بکشین. بچه اینجا من اشتباه کردم. داخل نخ بالا 5 تا دونه مهره بندازین.
میبینین این 5 تا و 6مین مهره‌ای که بعد اضافه میشد رو از اینجا قرض میگیریم، از همین مهره‌ای که الان نخ پایینمون داخلش هست، فقط به صورت مخالف واردش میکنیم و میکشیم به این شکل بچه ها. حالا کار ما تو این قسمت، تو این ردیف به اتمام رسید. برین 2 سر نخ رو به هم برسون، رو به روی هم گره بزنین و بیاین. خیلی خب بچه ها، من نخم رو گره زدم، 2 سرش رو یکم رد کردم و الان به این شکل شد. بچه واسه ادامه بافت دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنیم. و خب بچه ها بهتون گفتم وقتی میخواستیم ردیف دومیه رو شروع کنیم، گفتم بهتون قراره وارد یک روتینی بشیم به این شکل که این هلال های این قسمت بافتمون رو در نظر بگیریم توی هر مرحله. الان واسه من دوباره اینجا این هلال ها شامل این 5 تا دونه مهره هست که اینجا علامت میزنم واسهتون. نخ جدیدتون رو میارین وارد این مهره وسط از این 5 تا دونه مهره میکنین که این هست، این مهره وسط، و بافتتون رو شروع میکنین و دقیقاً هر کاری که توی ردیف قبلی اجرا کردین توی این ردیف هم اجرا میکنین. شروعش که دقیقاً مثل شروع ردیف قبله، 9 تا دونه مهره و 2 تا دونه مهره برمیداریم، 9 تا رو میندازیم داخل این نخ بالا و 2 تا رو داخل این نخ پایین و میبافیم. به این شکل اولین خونه 12 تاییمون تشکیل شد. ادامه هم دقیقا مثل قبله، 2 تا دونه مهره برمی‌داریم میندازیم داخل نخ پایین و از وسط هلال بعدی رد می‌کنیم. اینجا از این مهره وسط هلال بعدی رد می‌کنیم. به این شکل اینجا 4 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا، 2 تا دونه مهره ثابتمون هم که مثل همیشه داخل نخ پایین رو میبافیم. اینجا یه خونه 10 تایی به وجود اومد که حالا بچه ها قراره ببینیم اینجا 12 تایی بود، بعدی 10 تاییه و روتین خونه ردیف قبلی چه شکلی بود؟ هی 12 تایی بودن همه خونه ها. حالا جدا از این خونه های این وسط، اینجا یکی در میون قراره 12 تایی و 10 تایی باشه. تعداد مهرهاش هم که نخ پایین یکسانه و نخ بالا متفاوت میشه. واسه 12 تایی چند تا مینداختین؟ الان میرسیم بهش، بذارین اولین رو ادامه بدیم. الان اینجا واسه ادامه 2 تا دونه مهره رو میندازین داخل نخ پایین و میرین وارد مهره وسط هلال بعدی میشین. خب به این شکل و حالا میرسیم سراغ بافت خونه بعدی. قبلی 10 تایی بود، پس این یکی 12 تایی. روتینش به چه شکله؟ خونه پایین همونجوری که بهتون گفتم ثابته، نخ پایین 2 تا دونه مهره است و نخ بالا 6 تا دونه مهره، 2 6 میندازین و میبافین. این شکل بچه‌ها و حالا 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ پایین هلال بعدی و همین روتین رو ادامه میدین، همین شکلی یکی در میون 12 10 12 و ادامه میدین تا برسیم به آخر این ردیف و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من این ردیف رو هم بافتم و الان رسیدم به همچین قسمتی. اینجا این خونه هم یه خونه 10 تاییه و خب الان همونجوری که میبینین همه هلال های من پر شده. اینجا باید آخرین خونه رو تشکیل بدم. اینجا داخل نخ پایینتون 1 دونه مهره بندازین، 1 دونه. و بچه ها ببینین من میخوام اینجا
همونجوری که می‌بینین آخرین خونم از این قسمت یه خونه 10 تاییه. بعدی باید به طبق روتینمون 12 تایی باشه، ولی خب ببینین این دوباره این طرف هم یه خونه 12 تاییه. رسما هیچ فرقی نداره که چیکار کنین اینجا، ولی من چون این قسمت داریم هی کلاه رو جمع‌تر و جمع‌تر می‌کنیم، ترجیح میدم که همون خونه 10 تایی دوباره ببافم. 3 تا دونه مهره هم میندازین داخل نخ بالا به این شکل، اینم نخ پایین. حالا هر دو سر این نخ رو از این مهره‌ای که بهتون نشون میدم رد کنین. ببینین این خونه 12 تایی این برو می‌بینین، این مهرش رو در نظر بگیرین. حالا شروع کنیم به شمارش. 1 مهره، 2 مهره، 3 مهره. این مهره رو در نظر بگیرین و حالا نخ پایین رو از این طرفش رد کنین و بکشین. و اون سر نخ رو هم از همین مهره فقط در جهت مخالفش. خیلی خوب بچه‌ها، به این شکل. حالا اینجا دو سر نخ رو به هم برسونین، رو به روی هم گره بزنین و بیاین که با هم ادامه بدیم. خب بچه‌ها میخوایم شروع کنیم قسمت جدید بافتمون رو، ردیف بعدی رو ببافیم. بچه‌ها ببینین اینجا هم دقیقاً مثل ردیف‌های قبل با هلال‌های لبه کارمون کار داریم، که فقط اینجا فرقش اینه که با ردیف‌های قبلی اینه که اینجا هلال‌ها دیگه مثل قبل نیست. اینجا همونجوری که می‌بینین اینجا خونای هم خونای 12 تایی داریم، هم خونای 10 تایی، یعنی هلال‌های 5 تا مهره‌ای داریم و هلال‌های 3 تا مهره‌ای. ولی دقیقاً روتین همونه. یعنی چی؟ روتین کلی همونه. یعنی چی؟ یعنی ما الان ببینیم برفرض میخوایم از این خونه 10 تایی من شروع کنم. اینجا این هلالم که 3 تا مهره هست، مهره وسطش رو پیدا میکنم و تقریبا دوباره 2 متر نخ میارم، میندازم داخل مهرم و اینجا دیگه خبری از خونه‌های 12 تایی نیست. این ردیف میخوایم این ردیف رو تماما خونه‌های 10 تایی ببافیم. چه شکل؟ به چه شکل باید شروع کنیم این ردیف رو؟ 2 تا دونه مهرمون رو که مثل همیشه میندازیم داخل نخ پایین و داخل نخ بالا بچه‌ها 7 تا دونه مهره هم میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم به این شکل بچه‌ها. و این 7مین مهره رو میاریم داخل، یعنی سر نخمون، و با سر دیگه نخ میبافیم. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و ببافیم. به این شکل اولین خونمون که خونه 10 تایی هست تشکیل شد. میریم سراغ ادامه بافت. اینجا همون روتین همیشگی 2 تا دونه مهرتون رو برمیدارین، میندازین داخل نخ پایین و وارد مهره هلالتون میشین، مهره وسط هلال بعد که اینجاش مال این خونه 12 تایی هست و اینجا دوباره مهره وسطش رو پیدا میکنیم، نخمون رو رد میکنیم و میکشیم به این شکل بچه‌ها. و حالا اینجا میخوایم دوباره یه خونه 10 تایی ببافیم. 2 تا دونه مهرمون رو که میندازیم داخل نخ پایین، 4 تا دونه هم میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم به این شکل بچه‌ها. و 4می میاریم سر نخ و میبافیم. میکشیم و حالا همین روتین رو هی تکرار میکنین. الان 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ پایتون، وارد هلال کناری مهره وسطش میشین و همین روند رو ادامه میدین تا برسین به آخر این ردیف. من میبافم، میبینمتون آخر کار. خیلی خب بچه‌ها، من این ردیف رو هم تقریبا میشه گفت تکمیل کردم و الان رسیدم به قسمت آخر. همونجوری که میبینین الان نخ پایین من توی این هلال آخرم هست و این نخ بالام هم تو همچین موقعیتی هست. اینجا من میخوام آخرین تیکه رو ببافم. واسه آخرین تیکه 2 تا دونه مهره برمی‌دارین در وهله اول، میندازین داخل نخ پایینتون و داخل نخ بالا اینجا 3 تا دونه مهره میندازین. بند رو دارین مدیریت میکنین. حالا نخ پایین زیاد اهمیت نداره تو این تیکه های آخر، تو این تیکه آخر که میخواین تموم کنین ردیف رو. بیشتر اون ردیف بالا مهمه که هلالاتون حتما تعدادش فرد باشه و این تعداد فرد بودنش حتما حفظ بشه. حالا اینجا چیکار میکنیم؟ اینجا این خونه کناری رو دارین، این خونه کناری رو در نظر بگیرین، این مهرش نه بشمارین 1 2 3 و حالا هر دو سر نخ رو
از این مهره رد کنیم، فقط به صورت مخالف. الان این پایینیه بود و حالا اینم از اون یکی سرنخ محکم بکشین به این صورت. و حالا باید این دو سرنخ رو روبروی همدیگه برسونین و گره بزنین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه‌ها، حالا میریم واسه ادامه بافت. دوباره تقریبا 2 متر نختون رو بیارین. حالا اینجا دوباره این هلال های این قسمت رو دارین. هلال هامون همگی شامل خونه های 10 تایی و اینجا هلال هامون 3 تایی هست. دوباره همون روتین همیشگیم رو میریم یکی از این هلال ها رو در نظر بگیرین. این مهره وسطش رو در نظر بگیرین، نختون رو وارد این مهره وسط برفرض این هلال کنین. اینجا 2 تا دونه مهره نخ پایینتون رو بندازین در وهله اول. اینجا 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالا و ببافین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون بچه‌ها اینجا تشکیل شد که یک خونه 8 تا مهره، یک خونه 8 تایی هست. روتینش هم مثل ردیف‌های پایینه، فقط تعداد مهره‌های متفاوت میشه. الان 2 تا دونه مهره برمی‌دارین، میندازین داخل نخ پایین و وارد مهره وسط هلال بعدی میشیم. به این صورت. این هلال کناری مهره وسطش به این صورت. اینجا 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ بالا و 2 تا دونه مهره داخل نخ پایین و میبافین این شکلی. و این دومین مهره نخ بالا رو میارین توی دستتون، میبافین. نخ جدیده، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل بچه‌ها و همین روتین رو همینجوری ادامه بدین تا برسین به آخرین خونه از این ردیف. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین این ردیف آخر وقتی که بافت میزنین یکم که نه کلا کارتون این شکلی جمع میشه. و الان ببینید من توی همچین موقعیتی هستم. آخرین هلال رو هم 2 تا مهره انداختم نخ پایین، رفتم داخل مهره وسطش و الان به این شکله. اینجا دیگه چیکار کنیم تا این ردیف به اتمام برسه؟ اینجا بچه‌ها 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل این نخ پایین، این نخ به این شکل. و یه دونه مهره هم بردارین بندازین داخل نخ بالا به این صورت. و حالا بعد اینجا چی کار کنیم؟ اینجا بچه ببینین این خونه 8 تا مهره این طرف رو ببینین که کنارمونه. قراره حالا این دو سرنخ رو یکی از این مهره‌های این خونه رد کنیم. حالا از کدوم مهره؟ نگاه کنین اینجا این پایه این خونه هست که داخل یکی از هلالای زیرش هست. اینو در نظر نگیریم، بیایم بشماریم 1 2 3. از این مهره هر دو سرنخ رو رد کنین، در جهت‌های مخالف رو بکشین. خیلی خوب بچه‌ها، به این شکل بکنین کف کار یه همچین شکلی در اومد. حالا اینجا بعد دو سرنخ رو گره بزنین، رد کنین و همه اینا بیان که با هم دیگه ادامه بدیم. خب بچه‌ها اینم از اتمام این قسمت کلاهتور سربندمون. خب بچه‌ها اینجا الان ما میخوایم وارد قسمتی بشیم که این آویزهای سربند و کلاهمون رو وصل کنیم. و خب واسه این کار من دیگه سلیقه ببین بچه‌ها کل دور کار رو آویز بزنین، سایزهای مختلف بزنین، یعنی بلند و کوتاهش کنین. من همونجوری که دیدین توی اینترو میخوام اون شکلی بزنم. حالا من نصف کارش رو میزنم
که بعد بیام قشنگ بهتون بگم که قراره چی داشته باشین و به چه شکل انجامش بدین. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من این قسمت آویزهام رو متصل کردم. قبل از اینکه حالا هر توضیح بدم بچه ها، واسه اینکه آویزهاتون رو روی کلاهتون وصل کنین، این کلاه رو بپوشین در وهله اول. بعد ببین دوست دارین تو چه وسعتی این چی بهش میگن آویزه ها باشه. مثلا من الان اینو گوشم روی سرم، کلاهمو گوشم روی سرم و تقریبا از کناره های گوشم، از وسط و پشت گوشم علامت زدم. نگاه کنین این مهره ها رو میبینین اینجا، این مهره ها رو ببینین که کدومش کجا افتاده و بعد دقیقاً قرینش اون سمت رو هم علامت بزنین. خب واسه من نگاه کنین، اینو که پوشیدم رو سرم گذاشتم، این مهره از این ردیف میخورد به یه سمت از گوش من و از اون سمت هم ببینین علامت رو میبینین، این مهره روی اون یکی گوش من بود. خب حالا اگه میخواین ببینین اینا همه آویزا سلیقه‌ایه، ولی این توضیحات واسه آویزای منه. خب این مدلی. حالا این دوتا مهره رو که مشخص کردین، محدوده پشت سرتون رو در نظر بگیرین و بعد بیاین حالا شمردن از همون مهره 1 2 3 4 همینجور بشمارین تا اون مهره وسط رو پیدا کنین. اون قسمت تقریبا وسط، ممکنه دقیقا وسط نباشه، تقریبا وسط رو پیدا کنین و دوباره یک علامت بزنین. حالا واسه رشته های من که به صورت هفتی شکل هست، الان ببینین این شکلی میاد، الان اون ور رو هم میبافیم و بعد این شکلیه. واسه من این وسط مهمه. اگه میخوایم مثل من 7 ببافین، این وسط رو باید پیدا کنین، بعد از یه سمت مثل من شروع کنین به بافتن تا این وسط و بعد از اون سمت هم به همین شکل ببافین تا یه حالت هفتی شکل بگیره. اگه میخواین که به صورت صاف و ساده و همه اینا باشه که اون دیگه مقوله‌اش جداست، همون دوتا رو فقط پیدا کنین و آویزهاتون رو اتصال بدین. حالا واسه اینکه شما ببینین، بذارین من اون مهره اونجا رو بیارم. خب این مهره شروع من هست و حالا واسه این کار احتیاج داریم به یک سوزن و اینجا من از تقریبا 4 متر نخ استفاده می کنم. میخوام یک سره این تیکه رو انجام بدم که تمیزتر باشه، بافتم راحت تر باشه و همه اینا. شما میتونین کوتاه‌تر انتخاب کنین، هی گره بزنین و اینا، که گرهش رو آخر این تیکه اگه میخواین هی نخ و اینا اضافه کنین، اگه احیانا حالا به هر دلیلی نختون کوتاه شد، بزنین آخر این تیکه آویزها. من اون گره رو بهتون آموزش دادم، ولی من با 4 متر میخوام کل این قسمت تا این قسمت رو آویزهام رو متصل کنم. برای این کار بچه ها اون مهره شروع من این بود دیگه، درسته؟ این بود. خب من اینجا علامت گذاری کردم، یعنی میخوام از اینجا آویزهامو شروع کنم. واسه این کار من میخوام اول نخم رو متصل کنم. واسه این امر بیاین نختون رو داخل این مهره کنین. ما از اینجایی میخوایم بیایم به این سمت. خب از اینجا شروعش میکنم، وصلش میکنم، حالا میفهمین. خب ببینین باشه، اگه رد نشد یه فندک بزنین تا جمع شه سر نختون. خب و حالا اینجا یه سرنخ رو در 10-15 سانت بزنیم و با سر دیگه نخ 3-4 تا دونه گره محکم بزنیم. بچه شما میتونین نخ پلی‌استر رو بر اساس رنگ مهرهاتون تهیه کنین که توی بافت محو بشه و پیدا نباشه، تمیزی کار چند برابر بشه. خب من اینجا 3 تا دونه گره محکم زدم. حالا این تمیز سرنخ رو تقریبا از ته بگیرین و قیچی کنین بچه ها. اینجا نختون بلند، حواستون باشه گره نخوره. حالا اون یکی سر نخ رو بیارین و وارد سوزن کنین. به این شکل یک سمتش رو این شکلی یکم بلند بذارین و حالا از داخل همین مهره از بالاش دوباره رد کنین به سمت پایین، بکشید، آروم بکشید که اگه گره خورد حواستون رو بتونین جمع کنین.
حالا از اون یکی مهره هم رد کنین، مهره پایینی، گره نخوره نختون. با ملایمت. حالا اینجایی بچه، اینجا میخوایم اولین آویز رو که حاوی تعدادی مهره هست رو به وجود بیاریم. بچه تعداد مهره‌ها طبق سلیقه خودتونه. اگه ببینین من اینجا اولین آویزم 3 تا دونه مهره داره و به ترتیب هر آویز یه دونه مهره بیشتر میشه. حالا شما اون شروعش رو هر چقدر دلتون میخواد در نظر بگیرین دیگه. افزایشش هم به سلیقه خودتونه. یا میخواین بعدی 2 تا بیشتر باشه، بعدی 2 تا بیشتر باشه. ولی من از 3 تا شروع کردم، یکی بیشتر کردم و ادامه دادم. پس الان 3 تا دونه مهره میندازم داخل سوزنم و نخم، میارمشون بالا به این شکل. حالا واسه اینکه این تبدیل به یه آویز بشه باید چی کار کنیم؟ این مهره آخر رو در نظر بگیریم، این رو بیارین پایین، کاریش نداریم. حالا از مابقی مهره ها نخ و سوزنتون رو رد کنین و بکشین. به این صورت بچه ها اولین آویزمون تشکیل شد. حالا میریم سراغ آویزهای بعد. بچه ها به این شکل نگاه کنین. این مهره‌ای هست که ما اصلا از اول مشخص کردیم. واردش بشید. آروم نخ رو بکشین. حالا اینجا باید چند تا دونه بندازم مهره. طبق نکته و فرمولی که بهتون گفتم واسه خودم 4 تا دونه مهرم رو میندازم. این شکل بچه ها دوباره آخری رو میارم پایین و از مابقی مهره ها نخم رو رد میکنم به سمت بالا و آروم میکشم. به این صورت اینم از دومین آویز. دیگه بچه از این به بعد وارد یک روتین میشیم. الان از مهره که رد کردیم میایم وارد مهره. نگاه کنید این مهره شروع بود، حالا وارد مهره بعدی میشیم. و حالا آویز بعدی که شامل 5 تا دونه مهره هست. میبینیم بچه ها دوباره آخرین مهره رو در نظر نمیگیریم و از مابقی مهره ها نخ رو به سمت بالا رد میکنیم به همین شکل. خب بچه ها به همین صورت روند بافت یعنی اتصال این آویزها رو ادامه بدین همینجوری. الان دوباره اومدیم بالا، اینجا بریم از مهره بعدی رد کنیم و مهره اضافه کنیم و همین روال رو ادامه بدیم تا برسیم به آخرین مهره مورد نظرتون. من همین شکلی میبافم. آخرین رشته من، آویز من 17 تا دونه مهره داره. من همین رو ادامه میدم. آخری که بس کردم میام که بهتون بگم چجوری نخ رو گره بزنین و همه اینا. خیلی خب بچه ها میبینین من رشته‌ام رو بس کردم. الان این آخرین آویز منه که 17 تا دونه مهره هست واسه من رسیدم دوباره به این. کنین این مهره‌ای بود که من وسط 2 تا تیکم در نظر گرفته بودم. حالا اینجا من الان از آخرین مهره اومدم بیرون. اینجا همونجوری که میبینین نخ من کوتاه شده، کارم تمام شده. میخوام نخ رو گره بزنم و اینکه تمام کنم کارو دیگه. واسه این کار بچه ها الان این نخ و سوزنتون رو بیاین از این مهره کناریش رد کنین به این شکل. حالا بچه ها اینجا نگاه کنین، بذاریم بیارمتون و حالا نگاه کنین ما الان داخل این مهره هستیم. این گوشه این مهره رو در نظر بگیریم. ما میخوایم این گوشه چند تا گره بزنیم به این شکل. نگاه کنین این رو میبرین این زیر و اینجا این باقی مونده نخ رو یه حالت گره‌دار رو وجود میارین، این رو میبرین داخلش محکم میکشین. این اولی دوباره نگاه کنین دقیقا به این شکل. این رو میبرین زیر این قسمت میارینش بالا، حالا میبرینش داخل این قسمت گره‌داری که واسه این نخ به وجود آوردین، محکم میکشین. 3-4 بار این کار رو انجام میدین. خب من 4 تا گره محکم زدم. اینجا میتونیم برین نخ رو بین کل بافت رد کنین یکم محکم بشه. من همین در حد همین 2 تا دونه
رد میکنم. میتونیم واسه اینکه مطمئن‌تر باشیم بازم رد کنیم و بعد تق میبرمش. این هم از گره زدن نخمون به این شکل. حالا شما برید اون بر رو هم وصل کنین و این دیگه کارتون تموم میشه. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین، مرسی که با لایک و کامنتاتون باعث میشین ویدیو بیشتر دیده بشه و منم انرژی بیشتری بگیرم و واسهتون ویدیوهای بهتر و بیشتری بذارم. اگه از این آموزش لذت بردی، اصلا این پلیلیست سربند و گلای مرواریدمون رو از دست نده. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.